دانشمندان نورونی رو در مغز یک بیمار پیدا کردند که فقط و فقط وقتی تصویر آلپاچینو رو میدید فعال میشد، نه هیچ بازیگر دیگه‌ای. کاوش در پیچیده ترین ساختار شناخته شده در جهان، مغز انسان. بدون شک پیچیده ترین و شگفت‌انگیز ترین ساختار شناخته شده در جهان هستی در محفظه استخوانی جمجمه انسان قرار گرفته. این اندام 1400 گرمی دارای 100 میلیارد نورون و متشکل از 60% چربیه. همین توده ژلاتینی کوچک مرکز فرماندهی هوش، تفسیر کننده حواس، آغازگر حرکات بدن و کنترل کننده رفتار ماست. تمام ویژگی هایی که انسانیت ما رو تعریف میکنن، از توانایی حل مسائل پیچیده و خلق آثار هنری گرفته تا تجربه عشق، ترس، شادی و آگاهی از وجود خیش، همه و همه از دل فعالیت های الکتروشیمیایی این شبکه عظیم عصبی سرچشمه میگیره. وقتی گفته میشه شبکه عظیم، یعنی تعداد سلول‌های عصبی در مغز ما بیشتر از ستاره‌های کهکشان راه شیریه. در ادامه این ویدئو سفری علمی به اعماق این دنیای ناشناخته خواهیم داشت. پس با ما همراه باشید. فرگشت مغز انسان. مغز ما محصول میلیون‌ها سال فرگشت هست. درک این سفر طولانی کلید فهم این موضوعه که چرا مغز به این شکل خاص سازماندهی شده و چگونه توانایی‌های شناختی منحصر به فرد ما پدید اومدن. یکی از بارزترین ویژگی‌های مغز انسان اندازه نامتناسب اون نسبت به بدن ماست. مغز انسان تقریباً 3 برابر مغز شامپانزه که نزدیکترین خویشاوند به ما هست حجم داره. این فرایند افزایش اندازه مغز که بهش انسفالیزاسیون میگن، یکی از روندهای اصلی در فرگشت انسان تباران بوده. این رشد چشمگیر با یک هزینه گزاف هم همراه شد، به این معنی که مغز ما با اینکه حدود 2% از وزن بدنمون رو تشکیل میده، نزدیک به 20% از کل انرژی مصرفی بدن در حالت استراحت رو به خودش اختصاص میده. این تقاضای متابولیک بالا پرسشی اساسی رو مطرح میکنه: چه فشارهای فرگشتی قدرتمندی باعث شده که چنین اندام پرهزینه‌ای انتخاب و حفظ بشه؟ چون با منطق فرگشتی این انتخاب مطلوب نیست. فرگشت مغز انسان صرفاً یک افزایش حجم ساده نبود، بلکه یک بازآرایی عمیق در سطح سازماندهی اون بود. تحلیل‌های گسترده روی جمجمه 94 فسیل از 13 گونه مختلف انسان تباران در طول 3 میلیون سال گذشته نشون میده که میانگین اندازه مغز به صورت تدریجی و مداوم افزایش پیدا کرده. یکی از شگفت‌انگیزترین اکتشافات اخیر این هست که صرفاً اندازه بزرگ مغز ویژگی نهایی فرگشت شناختی ما نبوده، بلکه شکل مغز نیز نقش حیاتی ایفا کرده. مغز ما مثل یک خونه 3 طبقه هست که طی میلیون‌ها سال ساخته شده. طبقه همکف یا مغز پسین و ساقه مغز. این قسمت قدیمی ترین بخشه، مسئول زنده ماندن ماست، نفس کشیدن، ضربان قلب و خوابیدن. این بخش اتوماتیک کار میکنه حتی وقتی بیهوش باشه. طبقه وسط یا مغز میانی مثل یک ایستگاه رله مخابراتی پیام‌های حسی رو جابجا میکنه. و طبقه بالا مغز پیشین و قشر مخ. اینجاست که جادو اتفاق میفته. تفکر، برنامه‌ریزی و شخصیت شما اینجاست. اما شگفتی‌ها، اسرار و عجایب مغز. حالا میرسیم به بخش اصلی ماجرا. آماده باشید تا مغزتون سوت بکشه. ما قبلا تصور میکردیم که بعد از بزرگسالی مغز دیگه تغییر نمیکنه. اما بزرگترین اشتباه بود. مغز به شدت فلکسیبل و انعطاف پذیره. به این قابلیت نوروپلاستیسیتی میگن. هر بار که شما یک مهارت جدید یاد میگیرید، یک زبان جدید یا حتی یک ساز موسیقی، مغزتون به صورت فیزیکی سیمکشی خودش رو تغییر میده. مسیرهای عصبی جدیدی ساخته میشن، درست مثل ساختن یک جاده جدید در یک شهر. نورون‌ها بنیادی ترین سلول‌های عصبی مغز هستند. این سلول‌ها از طریق ترکیبی از سیگنال‌های الکتریکی و شیمیایی با همدیگه ارتباط برقرار می‌کنند و شبکه‌ای پیچیده از اتصالات به نام سیناپس رو تشکیل میدن. گفته میشه حدود 100,000 میلیارد اتصال سیناپسی وجود داره که مغز رو قادر میسازه تا حجم عظیمی از اطلاعات رو پردازش و ذخیره کنه.
در یک آزمایش معروف دانشمندان نورونی رو در مغز یک بیمار پیدا کردند که فقط و فقط وقتی تصویر آلپاچینو رو میدید فعال میشد، نه هیچ بازیگر دیگه‌ای. این سلول ها که به نورون های مفهومی معروف شدن نشون میدن که مغز ما چطور مفاهیم بسیار خاص و انتزاعی مثل هویت یک فرد رو در یک یا چند سلول کدگذاری میکنه. یک نورون برای مادر بزرگ و یک نورون برای برج ایفل. اما در رابطه با حافظه موضوع عجیب تر هم میشه. به نظر شما حافظه ما یک کتابخونه جادویی هست یا یک داستان نویس خلاق؟ حافظه مثل یک فایل ویدیویی دقیق کار نمیکنه. هر بار که شما یک خاطره رو به یاد میارید، مغز شما اون رو بازسازی میکنه و در این فرایند میتونه جزئیات رو تغییر بده. به همین دلیله که خاطرات کاذب به وجود میاد. ممکنه شما قسم بخورید که یک اتفاقی رخ داده، در حالی که فقط مغزتون اون رو ساخته و واقعیت نداره. از طرف دیگه پدیده‌ای به اسم سندروم ساوان وجود داره. افرادی که با وجود داشتن مشکلات ذهنی در یک زمینه خاص مثل موسیقی یا ریاضیات نبوغی باور نکردنی دارن. اونا میتونن یک کتاب رو فقط با یک بار خوندن کلمه به کلمه حفظ کنن. این نشون میده که ظرفیت حافظه ما چقدر میتونه عظیم باشه. در نهایت میرسیم به بزرگترین راز. چطور 86 میلیارد سلول بیولوژیکی این ماشین الکتروشیمیایی چیزی به نام آگاهی یا کانشسنس رو خلق میکنه؟ چطور شما احساس من بودن دارید؟ هنوز هیچ کس جواب قطعی رو نمیدونه. مغز ما یک شاهکار تکامل، یک ساختار بی نهایت پیچیده و یک جهان پر از اسرار حل نشده هست. این عضو شگفت‌انگیز همون چیزیه که به ما قدرت میده تا رؤیا پردازی کنیم، خلق کنیم و حتی خودمون رو بشناسیم. ما هنوز در ابتدای راه شناخت این ابر کامپیوتر هستیم.